کدو قلقل زن. یکی بود یکی نبود، زیر گنبد کبود بیبی گل نشسته بود. رو سرش چادر نماز، تو دلش هزار تا راز. ما میرفت و سال میشد، سال نو پارسال میشد. میوه ها روی درخت میرسید و کال میشد. بیبی جون تنها بود، تو دلش غوغا بود. روزا غارغار کلاغ روی شاخه های باغ. شبا پشت پنجره جیغ جغد و زنجره. دخترش اون دور دورا پشت تپه ماهورا. خونه داشت و همسری، بچه‌ای و شوهری. بالاخره روزی از روزها طاقت بیبی گلدونه تاق شد. شال و کلا کرد و زنبیل سوغاتی برداشت و دل به دریا زد. باید از کوه و کمر و جنگل و دشت میگذشت. هزار خطر سر راهش کمین کرده بود، اما بیبی با نام و یاد خدا قدم در راه گذاشت. عصا زنان و پا به راه اومد و رسید به کوره راه. آمد نفسی تازه، یه گرگ بدزاد تو سیاه بیرون پرید از ته جا. هایی کرد و بویی کرد، پوزه کشید مویی کرد. ای پیرزن آهای ننه، اینجا شکارگاه منه. کجا داری میری یک دانه؟ میبینی که خیلی گشنمه. باید هپل هپت کنم که لقمه چپت کنم. بیبی گلدونه که کمی ترسیده بود با چرب زبانی گفت: سلام سلام جناب گل، گرگ شکارچی و بزرگ. چه هیکلی چه قامتی، خوبی خوشی سلامتی. گرگ بدجنس چنگ و دندان نشان داد و گفت: زبون نبی شیرین نشو، چند قدمی بیا جلو. بیا که میخوام حامد کنم، عصرونه یا شامت کنم. بیبی گلدونه گفت: حیف از شما با این مقام منو بخوری به جای شام. میبینی که نیمه جونم، یه بار استخونم، بند اومده زبونم. اگه اجازه بدین و چند ساعتی دندون روی جیگر بذارین، دارم میرم به مهمونی توی یه قصر عیونی. کباب بریون بخورم، مرغ و فسنجون بخورم، قیمه با دنجون بخورم، چلو بخورم، پلو بخورم، چاق بشم، چله بشم. بر میگردم منو بخور، اگه دیر کردم سرمو ببر. آقا گرگ پا به پا کرد، دک و پوزشو هوا کرد. باشه ننه، برو بالا روی گردنه. یادت نره که گشتمه. برو خونه اما برگرد، دل پیچه دارم از درد. بیبی گلدونه با ترس و لرز اما خوشحال راه افتاد. خدا رو شکر میکرد که از چنگ گرگ بدجنس رها شده بود. دخترش گلپونه ته دره کنار رودخانه زندگی میکرد. باید قبل از تاریک شدن هوا خودشو به اونجا میرسون. داشت از کمرکش کوه بالا میرفت که ناگهان مثل گلوله از تفنگ پرید روی جاده فلک. هایی کرد و هویی کرد، دومی جنبان بویی کرد. ای پیرزن آهای ننه، اینجا شکارگاه منه. میبینی که خیلی گشنمه. کجا داری میری یک تنه؟ باید هپل هپت کنم، یه لقمه چپت کنم. بیبی گلدونه که میدونست عقل آدمیزاد از هر تیر و شمشیری تیزتره، دوباره عقلشو به کار انداخت و با چرب زبونی گفت:
سلام سلام جناب پلنگ، با این سر و یال قشنگ، با پوست خال خال درنگ، مگه اومدی میدون جنگ؟ چه هیکلی چه قامتی، خوبی خوشی سلامتی. پلنگ گرسنه با بی‌حوصلگی غرید. زبون نریز شیرین نشو، چند قدمی بیا جلو، بیا جلو تا حامت کنم، از رونه یا شامت کنم. بیبی گلدونه با نرم زبانی گفت ای بس شما با این مقام منو بخوری به جایشم، میبینی که نیمه جونم، یه بار استخونم، بند اومده زبونم، با این قد و قامت و دوش، پلنگ کجا و شکار موش. اگه اجازه بدین دارم میرم به مهمونی، توی یه قصر عیونی، کباب بریون بخورم، مرغ و فسنجون بخورم، قیم بادنجون بخورم، چلو بخورم، پلو بخورم، چاق بشم، چله بشم، تو گل بشم، مپل بشم، مثل یه دست گل بشم. بر میگردم منو بخور، اگه دیر کردم سرمو ببر. پلنگ پا به پا کرد، سر و دومشو هوا کرد. باشه ننه، برو بالا روی گردنه، یادت نره که گشنمه، برو خونه اما برگرد، دارم میمیرم از درد. بیبی گلدونه سلانه سلانه راه افتاد. از کمرکش کوه سرازیر شده بود که ناگهان از پشت یک درخت بیرون پرید یه نره شیر، نره کشید و قرید، جنگل پیشه لرزید. آی پیرزن، آهای ننه، اینجا شکارگاه منه، کجا داری میری رکتنه، مگه نمیبینی گشتمه، باید حپت کنم، یه لقمه چپت کنم. بیبی گلدونه زبان به تعریف و تمجید شیر باز کرد. سلام سلام شیر بزرگ، رئیس فیل و ببر و گرگ، چه هیکل چه قامتی، خوبی خوشی سلامتی. شیر خشمگین غرید و دور بیبی گلدونه چرخید. زبون نریز شیرین نشو، چند قدمی بیا جلو، بیا جلو تا حامت کنم، افزونه یا شامت کنم. ای بس شما با این مقام منو بخوری به جایشم، میبینی که نیمه جونم، یه بار استخونم، بند اومده زبونم، با این قد و قامت و شیر کجا و شکار موش. اگه اجازه بدین دارم میرم به مهمونی، توی یه قصر عیونی، کباب بریون بخورم، مرغ و فسنجون بخورم، قیم بادنجون بخورم، چلو بخورم، پلو بخورم، چاق بشم، چله بشم، تو گل بشم، مپل بشم، مثل یه دست گل بشم. بر میگردم منو بخور، اگه دیر کردم سرمو ببر. آقا شیر پا به پا کرد، یال و دومی هوا کرد. باشه ننه، برو بالا روی گردنه، یادت نره که گشتمه. بیبی گلدونه خسته و خرد و خمیر به خونه دخترش گلپونه رسید. 2-3 روزی خورد و خوابید و استراحت کرد. روز سوم بار و بندیل سفر بست. به دختر و نوش گفت داخل یک کدو تنبل بزرگو خالی کنن. بیبی گلدونه با بخچه رفت داخل کدو، در پوش اونو گذاشت و گفت حالا 3 نفری هلم بدی، دلم بدی، روی زمین قلم بدی. گلپونه با کمک شوهر و پسرش کدو رو روی جاده قل دادند. کدو قل خورد و افتاد پیش پای شیر. شیر دور کدو چرخید و قرید.
آی کدوی قلقل زن زبون درو رو حرف بزن ندیدی تو را یه پیرزن. بیبی گلدونه که برای عوض کردن صداش یک فندق زیر زبانش گذاشته بود گفت نه ندیدم به تق دنبک ندیدم، به رنگ زردک ندیدم، به سیب قندک ندیدم. حالا بی زحمت دلم بده، قلم بده، وسط جاده قلم بده. شیر کدو رو وسط جاده قل داد. کدو قل خورد و قل خورد، یک راست رفت افتاد پیش پای پلنگ. پلنگ با تعجب دور کدو چرخید و قرید. آی کدوی قلقل زن زبون درا رو حرف بزن ندیدی تو را یک پیرزن. بیبی گلدونه از توی کدو داد زد نه ندیدم به سنگ چارک ندیدم، به سیب کالک ندیدم، به زنگ دقدق ندیدم. حالا بی زحمت دلم بده، قلم بده، وسط جاده قلم بده. کدو قل خورد و قل خورد، بی چپ و راست و یک راست افتاد زیر دست و پای گرگ بدجنس. گرگ ورجه ورجه کرد و دور کدو چرخید. آی کدوی قلقل زن زبون درا رو حرف بزن ندیدی تو راهی پیرزن. بیبی گلدونه تا دهان باز کرد فندق از زیر زبانش بیرون پرید. نه ندیدم به سنگ دقدق ندیدم، به کفش لقلق ندیدم، به رنگ زنبق ندیدم. گرگ بدجنس که صدای بیبی گلدونه رو شناخته بود با چنگ و دندان به جان کدو افتاد و ته کدو رو سوراخ کرد. یک ریز فریاد میزد آی پیرزن بدجنس، حالا میام توی کدو بی زحمت و بی های و هو هپل هپت میکنم، لقمه چپت میکنم. تا گرگ بدجنس داخل کدو شد بیبی گلدونه تند و چابک بیرون پرید و درپوش را گذاشت. حالا گرگ بدزاد زندانی شده بود. بیبی کدو رو در سر و شیب جاده رها کرد و فریاد زد ای گرگ بدجنس، حالا اینجوری ولت میدم، گلت میدم، توی قصه ها قلت میدم.